حضرت باری 1000 سال نبوده نباشه، اما شعیره مقدسه امام حسین، شعائر دیگه شعائره، حتی چیزایی که امروز درست بشه، یه چیزای تازه درست شده. زمانی که من بودم عراق، کربلای محلا یادم نیست، اگرم بود نادر بود، پیشواز محرم. خود من دیدم یک کسی مسخره میکنه، پیشواز محرم. بیچاره شرایع رو بخون بفهم، یه حرف رو نمیزنی. پیشواز محرم از شعائر مقدس است. نبوده. فقه مبنی بر این نیست که الا زمان ائمه بوده. تلفن زمان ائمه بوده، ماشین زمان ائمه بوده، طیاره زمان ائمه بوده، این دستگاه ها زمان ائمه بوده، برق بوده زمان ائمه. اما حضرت فرمودن، پیغمبر خدا، ائمة الکفر، اسمشون رو گذاشتن ائمة الکفر و اشیاء الضلاله، آدمای بیچاره بی سواد که نمیدونم سواد نداره. خب که امیرالمومنین فرمودن همه جن رعا اتباع کل ناعق یمینون مع کل ریح.